نام خالق هستی، باشگاه 5 صبحی ها، فصل 17، پارت 2. این آرمانی است که امید دارم برایش زندگی کنم و محقق شدنش را به چشم ببینم، اما اگر نیاز باشد این آرمانی است که حاضرم به خاطرش بمیرم. آقای رایلی گلویش را صاف کرد. نگاهش روی کف سیمانی سلول قفل بود. نگهبان گفت آقای ماندلا یک قهرمان واقعی بودند. ایشون بعد از آزادیشون از زندان دادستانی رو که برای ایشون درخواست حکم اعدام کرده بودن به شام دعوت کردند. باورتون میشه؟ و از یکی از زندانبانهاشون در جزیره روبن دعوت کردند که در مراسم افتتاحیه دوره ریاست جمهوریشون شرکت کنند. کارآفرین به صدایی آرام پرسید واقعاً؟ راهنمای تور جواب داد بله، عین حقیقته. ایشون یک رهبر واقعی بودند، مردی با بخشش اصیل در قلبشون. سخنران انگشتش را بالا گرفت، به این نشانه که می‌خواهد به نکته دیگری اشاره کند. نلسون ماندلا زمانی نوشت حین خروج از در و قدم برداشتن به طرف دروازه‌ای که به آزادیم منتهی می‌شد، می‌دانستم اگر کینه و نفرت را پشت سر نگذارم همچنان در زندان خواهم بود. راهنما اضافه کرد ایشون همچنین گفتند آزادی فقط به معنای باز کردن زنجیر نیست، بلکه زندگی کردن به روشی است که آزادی دیگران را محترم بداند و ارتقا دهد. و در جای دیگه هم گفتند هیچ کس با نفرت از دیگری به خاطر رنگ پوست، پیشینه یا مذهب به دنیا نمی آید. مردم یاد می‌گیرند که از دیگری متنفر شوند و اگر بتوان نفرت را به کسی یاد داد، باید بتوان عشق را نیز یاد داد، چرا که عشق خیلی بیشتر با ذات و قلب آدمی عجین است تا نقطه مقابلش. این وسط میلیاردر هم با حالتی معذب اضافه کرد جای خوندم که ایشون حوالی ساعت 5 بیدار می شدن، به مدت 45 دقیقه توی سلول در جا می دویدن و بعد 200 تا بشین پاشو و 100 تا شنای نوک انگشتی می رفتن. به همین دلیله که همیشه شنای استقامت انجام میدم. راهنمای تور گفت و بعد ادامه داد آقای ماندلا زمانی که به این سلول اومدن، من همیشه اینو به خودم توی زندگی خودم میگم، اگر به خودت سخت گرفتی زندگی برای تو آسون میشه، ولی اگر زندگی رو آسون گرفتی اون به تو سخت میگیره. پس اینو از من داشته باش. اگه تا اینجا اومدی منو لایک کن، سابسکرایب کن که به رشد خودت خیلی کمک میکنی. مردی جوان با سری داغ، خشم، خصومت و جنگ طلبی بودن. به خاطر رشد درونی که در این زندان تجربه کردن به نمادی تبدیل شدن که مورد احترام همه ماست. همانطور که دزموند توتو از قفه اعظم به ما یاد داد، رنج میتواند باعث ایجاد آزردگی یا شرافت در درون ما شود. خوشبختانه مادیبیا نام قبیله ماندلا دومی را انتخاب کرد. سخنران گفت تمام مردان و زنان بزرگ دنیا یک وجه مشترک دارند، رنج فراوان، و هر یک از اونها به کمال رسیدن چون تصمیم گرفتن از شرایطشون برای درمان، پالایش و ارتقاء خودشون بهره بگیرن. بعد یک مدل یادگیری از جیب کتش بیرون آورد. آخرین مدل یادگیری که قرار بود 2 شاگرد ببینند، عنوانش بود خصوصیات انسان قهرمان و به این شکل بود: 7 فضیلت افراد متحول کننده دنیا: شجاعت، بخشش، شرافت، درک، خلوص، ادب و تواضع.
سخنران با لحنی که امروز صبح لبریز از مالیخولیا و قدرت عظیم بود ادامه داد: اینها فضایلی اند که هر یک از ما باید آرزوی رسیدن به اونها رو داشته باشیم تا به متحول کنندگان دنیا و قهرمانانی تبدیل بشیم که به جامعه نفع میرسونند. راهبری برای همه ماست، تک تک ما، صرف نظر از اینکه کجا زندگی میکنیم، چه کار میکنیم، در گذشته چه بر سرمون گذشته و در حال حاضر چه تجربه میکنیم. باید خودمون رو از غل و زنجیر، ملامت، نفرت، بی‌تفاوتی و زندان موندن در حد وسط که ما رو برده نیروهای تاریک و چه پست ذاتمون کردن رها کنیم. تک تک ما باید هر روز صبح ساعت 5 بیدار بشیم و هر آنچه رو در توانمون هست برای بروز دادن نبوغ، رشد دادن استعدادها، عمق بخشیدن به شخصیت و ارتقاء روحیمون انجام بدیم. همه ما در سرتاسر این دنیا باید این کار رو انجام بدیم. سخنران به گریه افتاد و ادامه داد: همه ما باید از زندانهایی که برای خودمون ساختیم رها بشیم، زندانهایی که شکوه و بزرگی ما رو محبوس کردن و اصالت ما رو در قید و بند نگه داشتن. لطفاً به یاد داشته باشید که موهبت‌ها و استعدادهایی که مورد غفلت واقع بشن در نهایت به نفرین و اندوه تبدیل میشن. سخنران مکث کرد. در حالی که صاف توی چشم کارآفرین و هنرمند نگاه می‌کرد ادامه داد: حالا نوبت شماست. مدل فضایل انسان‌های قهرمان روی میز کوچک داخل سلول زیر پنجره میله‌دار قرار داشت. سخنران میز را به وسط سلول کشاند تا در آن روز خاص به مرکز تمرکز سلول تبدیل شود. بعد از میلیاردر، کارآفرین، هنرمند و راهنمای تور درخواست کرد دور مدل یادگیری جمع شوند و دست یکدیگر را بگیرند. بله، هر کشمکشی که در زندگی تجربه کنیم، هر مشقتی که تحمل کنیم و هر قدر که با تحقیر و خشونت مورد حمله قرار بگیریم، باید ایستادگی کنیم، باید ادامه بدیم، باید قوی باقی بمونیم، باید بر اساس ذات درخشانمون زندگی کنیم و خود متعالیمون رو بزرگی ببخشیم، حتی اگر اینطور به نظر بیاد که تمام دنیا علیه ماست. این حقیقتاً چیزیه که ما رو به انسان تبدیل میکنه. میخواستم از خودم یه چیزی واسهتون تعریف کنم که الان تا اینجای این داستان قشنگ اومدیم. واقعا دقیقا همینطوره. تقریبا 3 سال پیش من به یه نقطه‌ای رسیدم که نصف شبها از خواب میپریدم و بی دلیل گریه میکردم. خیلی یتیم و تنها شده بودم. خودم رو تنها توی این عالم حس میکردم، اما تونستم از خاکستر خودم دوباره بلند شم. یعنی حداقل خودم اینجوری فکر میکنم، چون آدمایی که یتیم میشن اینجا دو راه بیشتر ندارن: یا خودشونو از بین میبرن با کارهای احمقانه‌ای که میکنن، یا از خاکستر خودشون دوباره مثل یه ققنوس بلند میشن. و دومی واقعا زیباست، واقعا. حتی اگر اینطور به نظر بیاد که تمام دنیا علیه ماست، این حقیقتاً چیزیه که ما رو به انسان تبدیل میکنه. حتی اگر اینطور به نظر بیاد که نور قادر نیست از ظلمات عبور کنه. به قدم برداشتن به سوی آزادی ادامه بدید. برای باقی انسانها الگوی بلند مرتبه باشید. برای توده مردم نمونه وقار باشید. نمود عشق حقیقی برای همه انسانها باشید. سخنران دستی بلند کرد و روی بازوی هنرمند گذاشت. حالا زمان شما رسیده. دست دیگرش را به آرامی روی شانه کارآفرین گذاشت. لبخندی آرام روی صورتش نشست. از خود
مطمئن و آرام به نظر می آمد. هنرمند پرسید زمان چیه؟ جواب ساده این بود که سفرتون رو شروع کنید. کارآفرین که کمی گیج شده بود پرسید به کجا؟ سخنران جواب داد به قلمروی موسوم به میراث نیک. خیلی از مردم در این قلمرو حکم توریست رو دارن. اونها زمان اندکی رو از صبح‌های ارزشمندشون به تفکر درباره پیکره کارهایی که به انجام رسوندن و آنچه بعد از مرگ از خودشون به جا خواهند گذاشت سپری میکنن. اونها قبل از اون که عوامل حواس پرتی وارد عمل بشن برای بازه مختصر روی کیفیت بهره‌وری، درجه شایستگی و عمق اثرگذاریشون روی این دنیا فکر میکنن. اونها قبل از اینکه مشغله های زندگی در خود غرقشون کنن برای مدتی کوتاه درنگ میکنن تا به این فکر کنن که چقدر زیبا زندگی کردن و چقدر برای خلق مفید بودن. اونها فقط سری به این قلم رو میزنن. آقای رایلی حین گوش دادن به سخنان مربیش دستانش را بالا برد. با خودش زمزمه کرد من عاشق زندگیم. من به راهبری بهتر از آنچه هستم تبدیل خواهم شد. من خدمت بیشتری به خلق خواهم کرد و به انسانی الهام بخشتر ارتقا پیدا خواهم کرد. الان که تا اینجا اومدی منو لایک کن که به من انرژی و برای ادامه پرقدرت‌تر به من روحیه بده. سخنران ادامه داد قهرمان‌های شاخص بشریت، شهروندان و ساکنین مقیم قلمروی میراث نیک بودن اونجا وطنشون بوده و همین چیزی بود که در نهایت اونها رو به اسطوره تبدیل کرد. رسالت بزرگی که اونها زندگیشون رو پیرامونشون ساختن، زندگی کردن برای آرمانی بزرگتر از خودشون بود. بنابراین زمانی که از دنیا رفتن، دنیا رو نورانی تر از زمانی که اون رو یافتن پشت سر گذاشتن. میلیاردر اضافه کرد همه ما تاریخ انقضای خودمون رو داریم. هیچ یک از ما نمیدونه تا کی قرار زنده باشه. کارآفرین به قصد موافقت گفت درسته. سخنران اعلام داشت امروز این لحظه به خصوص نیاز و شایستگی این رو داره که به خودتون تعهد بدید تا به طرز ملکوتی، خلاق و به شکلی اصیل، بهره‌ور، شایسته و برای خلق مفید باشید. لطفاً تعالی خودتون رو به تعویق نیندازید. دیگه با قدرت ذاتیتون مخالفت نکنید. اجازه ندید نیروهای تاریک ترس، عدم پذیرش، شک و ناامیدی پرتوی خود متعالی و درخشانتون رو خاموش کنن. حالا نوبت شماست و امروز روز شماست برای اینکه به روش اصیل و خاص خودتون به درون فضای نادر راهبران بزرگ دنیا جست بزنید و به جهان استادان حقیقی، خبرگان برجسته و قهرمان‌های واقعی که تمدن ما تمام پیشرفت‌هاش رو مدیون اونهاست وارد بشید. هر 5 نفرشان هنوز حلقه تشکیل داده بودند. آقای رایلی شروع کرد به آواز محلی خواندن، اما فقط کمی، چون نگاه قدرتمند سخنران باعث شد صدایش را پایین بیاورد. هر دو به هم لبخند زدند، حالتی واضح از احترام متقابل. سخنران ادامه داد راهبری یعنی این که با روش زندگیتون الهام بخش دیگران باشید. راهبری یعنی گذشتن از میان آتش دشواری ها و ورود به قلمروی بخشش. راهبری یعنی حذف تمام حالات متوسط از تمام فصول زندگیتون و تکریم تعالی که حق مسلم شماست. راهبری یعنی تبدیل ترس‌ها به پیروزی و ترجمه دلشکستگی‌ها به قهرمانی. و مهمتر از همه راهبری یعنی عمل کردن به عنوان نیروی نیکی بر روی این سیاره
کوچک. امروز شما این ندای بزرگ رو لبیک میگویید تا برای باقی عمرتون استانداردهای زندگیتون رو ارتقا بدید. میلیاردر با نیشخندی شیطنتبار اضافه کرد یا حداقل از فردا شروع کنید. همگی با هم گفتند از 5 صبح شروع میکنیم. کنترل صبحات رو به دست بگیر تا زندگیت رو ارتقا بدی. مؤخر 5 سال بعد استون رایلی چند ماه بعد از بازدیدش از جزیره روبن از دار دنیا رفت. او در کمال آرامش در آپارتمان کوچکش در بخش مرکزی تاریخی روم در خواب درگذشت. سخنران و دختر مهربانش در کنار بسترش حاضر بودند. یک روز بعد از مرگ دولتمند، کبوترها و پروانه‌ها به تعداد بیشتری از هر زمان دیگر بر فراز شهر ابدی پرواز کردند. حتی یک جفت رنگین کمان از پلکان اسپانیایی تا کلیسیوم امتداد یافت. اگر آنجا بودید و می‌دیدید، حسابی تحت تاثیر قرار می‌گرفتید. میلیاردر به بیماری نادر و لاعلاجی مبتلا بود که غیر از سخنران با هیچ کس درباره‌اش حرفی نزده بود، چون سخنران بهترین دوستش بود. خوشحال می‌شوید اگر بدانید او در واپسین روزهای عمرش تمام امپراتوریش را به پول نقد تبدیل کرد و همه اش را به خیریه بخشید. آقای رایلی تصمیم گرفت مجموعه ساحلیش را در جزیره موریس به کارآفرین و هنرمند ببخشد، چون می‌دانست چقدر شیفته آنجا هستند. حالا اجازه بدید به شما بگویم بعد از آن ماجراجویی سورئال با میلیاردر چه بر سر کارآفرین و هنرمند گذشت. می‌دانم که احتمالاً برایتان سوال است. کارآفرین به زن ثروتمندی تبدیل شده است و شرکتی را که بنیانگذاری کرده بود به نمادی در عالم کسب و کار تبدیل کرده است. او اهریمن‌های گذشته را رها کرده و عاشق زندگی با همسرش یعنی هنرمند است. هنوز سخت کار می‌کند، اما زمان زیادی را هم به تفریح اختصاص می‌دهد. او به تازگی 4مین ماراتونش را به اتمام رسانده. ارتباط قوی با باغبانی برقرار کرده و هر 3 شنبه شب داوطلبانه به افراد بی خانمان خدمت رسانی می کند. دیگر اهمیت چندانی به شهرت، ثروت و قدرت‌های دنیوی نمی دهد، اگرچه تمام اینها را دارد و اما هنرمند. حیرت می کنید اگر بدانی او به یکی از تقدیر شده ترین نقاشان عرصه هنری تبدیل شده است. او پشت گوش اندازی را به کل کنار گذاشته است و به عنوان استاد مسلم حرفه‌اش شناخته می شود و شوهر خارق العاده است. در 2 ماراتون همراه همسرش شرکت کرده و حالا گیاهخوار شده است. 4 شنبه شبها در کلاس تعلیم آوازهای محلی شرکت می کند و اینجا را داشته باشید این زوج پسر جذاب و بسیار باهوشی دارند. او را استون نام گذاشتند. کارآفرین و هنرمند هنوز جزء اعضای باشگاه 5 صبحی ها هستند و هر روز پیش از سپیده دم فرمول 20-20-20 رو اجرا می کنند. هنوز اغلب تمرین هایی رو که آقای رایلی به آنها آموخت انجام می دهند و به قولی که به مربیشان دادند وفا کردند و هر کس می توانست درباره اش ارزش متحول کننده سحرخیزی اطلاع رسانی کردند. و اما سخنران او هنوز زنده است، از بسیاری جهات حتی از همیشه قوی تر است. محل زندگیش را به توکیو منتقل کرده است، اما همچنان اغلب زندگیش را روی سن، استادیوم های مختلف در سراسر سیاره، هواپیماها و هتل ها سپری می کند. هنوز هم عاشق ماهیگیری است.
در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.